بسم الله الرحمن الرحیم. دکتر بابری باز هم حاضر است که در سلسله کیس پریزنتیشن ها کیس نمبر 834 پارت اول پاتوجنیسیس دیابتی کیتو اسیدوس و هایپر اسمولر هایپر گلایسیمیک استیتا خدمت مسلکان عزیز خود از طریق وبسایت، فیسبوک و یوتیوب دکتران برای افغانستان تقدیم می نمایم. البته در پارت دوم یا پارت بعدی درباره اعراض، تشخیص و تداوی دیابتی کیتو اسیدوسیس و هایپر اسمولر هایپر گلایسیمیک استیت معلومات خدمت شما ارائه خواهم کرد. مسلکان عزیز و گرامی، السلام علیکم. مطالب تدریسی که در این سایت دکتران برای افغانستان خدمت شما تقدیم می گردد از منابع معتبر جهانی گرفته شده و ما از ایشان اظهار امتنان و تشکر می کنیم. اهداف تیم دکتران برای افغانستان عبارت از بلند بردن سویه تعلیمی، تشویق و آشنایی دکتران جوان در داخل افغانستان به استانداردهای جهانی می باشد. از شما توقع داریم که در تکثیر این مطالب در داخل افغانستان با ما همکاری نموده و اجر عظیم را از درگاه خداوند بزرگ کمایی نمایید. سبب مراجعه و تاریخچه مریض برای ما حکایه میکنه که یک مریض 68 ساله می باشه، سابقه هایپرتنشن و هایپوتایرویدیزم می داشته باشه. مریض نزد شما به امرجنسی رو میارن امرا با ضعیفی اطراف و تشوشات تکلم از 5 ساعت به این طرف. قرار حکایه فامیل مریض موقعی که مریض از خواب برمیخیزد و به طرف تشناب میرود، دفعتاً برش احساس ضعیفی در اطراف و همچنان تشوشات تکلم پیدا میگرده. مریض از تب، لرزه، پرش قلبی، دردهای صدری و مشکلات ادرار شاکی نمی باشد. از نقطه نظر پس مدیکال هیستوری مریض سابقه هایپوتایرویدیزم، هایپرتنشن و بیناین پروستاتیک هایپرپلیژیا می داشته باشد. از نقطه نظر سرجیکال هیستوری، آلرژی، فامیلی هیستوری و سوشال هیستوری کدام نقطه مثبت نزد مریض دیده نمیشه. ادویه‌ای که مریض در خانه از او استفاده میکنه شامل لیووتایراکسین 250 میکروگرم روزانه و لیزنوپریل هیدروکلوروتیازاید می باشه. از نقطه نظر فیزیکال اگزامینیشن یک شخص مسن می باشه، در کدام حالت دیسترس قرار نداره. وایتال ساین مریض در حالت نرمال، بی ام آی مریض 31 یعنی مریض اوبیسیتی و یا چاقی هم می داشته باشه. نقاط مثبت در فیزیکال اگزامینیشن مریض چاق می باشه، در کدام حالت دیسترس قرار نداره. در معاینات سیستم عصبی مریض تشوشات تکلم و همچنان قوا در اطراف علوی و سفلی مریض از 5 دو می باشه. در معاینات لابراتوری در سی بی سی مریض یک گلوکوسیتوز 12.5000، در بی ام پی شکر خون مریض 1298 بلند، بیون و کراتین مریض بلند می باشه. هایپوناتریمیا یعنی سودیم خون مریض 115 پایین می باشه. همچنان مریض هایپرکلیمیا، پتاسیم خون مریض 8.7، هایپوکلوریمیا، کلوراید مریض 73 پایین می باشه. همچنان بایکارب خون مریض 14 و آناین گپ 28 یعنی هایناین گپ متابولیک اسیدوسیس می داشته باشه. همچنان شما می بینین که بیتا هیدروکسی بیوتریت هم در نزد مریض مثبت می باشه. اگر این نقاط با هم دیگر وصل کنیم به تشخیص uncontrolled diabetes، دیابتی کیتو اسیدوسیس می رسیم. همچنان باید به خاطرتان باشه که با هر 100 بلند رفتن در شکر خون مریضا معمولا سودیم خون مریضا 1.6 پایین میگرده. همچنان باید به خاطر داشته باشین که آناین گپ در نزد مریض 28 بلند، دلتا گپ که پیشن آناین گپ ماینس نورمال آناین گپ می باشه، یعنی 28 منفی دچ یعنی 18 دلتا گپ می باشه. اگر دلتا گپ امرای بایکارب مریض یک جای کنیم، نورمال بایکارب مریض نشان میده. بنان 18 پلس 14 32 مریض متابولیک الکالوسیس هم می داشته باشه.
معاینات ادرار مریض نشان میده یک گلوکوز یوریا و کیتون یوریا را. در معاینات ارتریال بلاد گاز در 2 لیتر نازوکانولا پی ایچ مریض 7.36، پی ای سی او 2 مریض 22 و پی ای او 2 مریض 104 می باشه. البته برای اینکه که مریض های 9 گپ متابولیک اسیدوز و بایکارب مریض 14 بود، بنابراین باید پی ای سی او 2 مریض در حدود 1.5 multiply بایکارب plus 8 plus minus 2 باشه. چون بایکارب مریض 14 بود، بنابراین 1.5 multiply 14 مساوی میشه با 21 پلاس 8 29. بنابراین پی ای سی او 2 مریض باید در حدود 29 باشه. چون مریض پی ای سی او 2 22 می باشه، بنابراین مریض رسپیراتوری الکالوسیس هم می داشته باشه. مریض های 9 گپ متابولیک اسیدوز به خاطر دیابیت کیتو اسیدوسیس و متابولیک الکالوسیس به خاطر والیوم لاس و یا والیوم کانترکشن به خاطر اسموتیک دیوریسیس می داشته باشه. اسسمنت و پلان دکتر جوان ما در امرجنسی روم مریض در مدیکال آی سی یو بستر می کنند. تشخیصشان نیو آنست دیابیتس میلیتوس، دیابیت کیتو اسیدوسیس، دیهایدریشن می باشه. از نظر اسید بیس ابنورمالیتی های 9 گپ متابولیک اسیدوسیس، متابولیک الکالوز و رسپیراتوری الکالوسیس می داشته باشه. همچنان مریض هایپرکالیمیا می داشته باشه. مریض در مدیکال آی سی یو بستر می کنن، ان پی او قرار می دهن. همچنان در نزد مریض بی ام پی و وی بی جی هر 4 ساعت بعد تکرار می گرده. همچنان نزد مریض ابتدا مایات به صورت بولس 2 لیتر ناموسالین داده میشه. بعدها 200 ml در 1 ساعت نزد مریض مایات چالان میگرده. همچنان نزد مریض انسولین دریپ 6 یونت در 1 ساعت چالان میگرده. شکر خون مریض هر ساعت زیر کنترل گرفته و نظر به بیسلاین در هر ساعت شکر خون مریض به اندازه 100 میلی گرم پایین می آورند. البته امرا با این تداوی یعنی آیوی فلوید و انسولین دریپ در ظرف 24 ساعت تمام اعراض و علائم مریض برطرف شده، شکر خون مریض و اسید بیس ابنورمالیتی مریض به حالت نرمال بر میگرده. بعدها نزد مریض NPH شروع شده، مریض به رگولار فلور و بعدها مریض به خانه رخصت میکنند. ایموگلوبین A1C مریض ابدا فوق العاده بلند می باشه که نشان میده که شکر خون مریض در ماه‌های گذشته زیر کنترل نمی باشه. مرواریدهایی را که دکتر جوان ما درباره دیابیت کیتو اسیدوس و هایپرگلایسیمیک هایپر اسمولار استیت بر ما جمع آوری کرده قرار آتی می باشه. دیابیت کیتو اسیدوسیس و هایپرگلیسیمیک هایپر اسمولار استیت یک مرض فوق العاده کشنده امرجنسی می باشه. البته اوصاف دیابیت کیتو اسیدوسیس در این ستون برای شما داده شده می باشه. معمولا گلوکوز خون مریض بالاتر از 250 میلی گرم پر دیسی لیتر، پی ایچ مریض کمتر از 7.3، بایکارب مریض کمتر از 15 میلی اکولان بر 1 لیتر، مادرت کیتون یوریا و یا کیتون ایمیا و همچنان اناین گپ مریض بالاتر از 12 میلی اکولان در 1 لیتر می باشه. اوصاف هایپر گلایسیمیک هایپر اسمولار استیت معمولا گلوکوز خون مریضا بالاتر از 600 میلی گرم پر دیسی لیتر، پی ایچ مریضا بالاتر از 7.3، بایکارب مریضا بالاتر از 15 میلی کولان پر لیتر. در نزد از این مریضا معمولا کیتون یوریا و کیتون ایمیا فوق العاده خفیف می باشه و سیروم اسمولارتی در نزد مریضا بالاتر از 320 میلی اسمول در 1 لیتر یعنی بلند می باشه. اوصاف دیگر دیابیت کیتو اسیدوس و هایپرگلایسیمیک هایپر اسمولار استیت قرار ذیل می باشه. معمولا مریضایی که دیابیت کیتو اسیدوسیس می داشته باشند در جوانها دیده شده و در اینجا ابسولوت انسولین دفیشنسی می داشته باشند. یعنی مریضا امرا با هایپرگلایسیمیا، کیتون بادی پرودکشن و سیستمیک اسیدوسیس نزد شما مراجعه می کنند. دیابیت کیتو اسیدوس به سرعت یعنی در ظرف 1 تا 2 روز تشکل کرده و همچنان بیشتر در تایپ 1 دیابیت و یا انسولین
dependent diabetes mellitus دیده میشه. هایپرگلایسیمیک هایپر اسمولار استیت معمولا در اشخاص مسن و در اینجا سوی انسولین تا اندازه پایین، مریضا هایپرگلایسیمیا و اسموتیک دیوریسیس در نزد مریضا بیشتر دیده شده میتونه. معمولا در نزد مریضا اسیدوسیس بسیار شدید نبوده و معمولا به آهستگی در نزد مریضا، یعنی در ظرف روز و حتی هفته ها در نزد مریضا تشکل میکنه. البته بیشتر در تایپ 2 و یا نان انسولین دیپندنت دیابتیس دیده شده می باشه. همچنان وفیات هایپرگلایسیمیک هایپر اسمولار استیت بلند می باشه. همچنان باید به خاطر داشته باشین در بسیاری اوقات اوورلپ سندروم، یعنی هایپرگلایسیمیا، کیتوسیس و دیابت کیتو اسیدوسیس اوورلپ امرا با یکدیگر دیده شده میتونه. چنانچه مریض ما شکر خونش در حدود 1200 و همچنان سیویر متابولیک اسیدوس و کیتونیوریا هم داشتن. بنابراین مریض ما اوورلپ سندروم می داشته باشه. احصایه ها در امریکا از سالهای 1988 تا سال 2009 نشان میده که تعداد مریضای دیابت کیتو اسیدوسیس در شفاخانه ها بیشتر دیده شده میتونه. چنانچه در سال 2009 در حدود 140,000 دیابت کیتو اسیدوسیس از شفاخانه های امریکا رخصت شده می باشه. از نقطه نظر پاتوفیزیولوژی مریضای دیابت کیتو اسیدوسیس باید به خاطر داشته باشین معمولا انچکت گلوکونیوجنیسیس باعث هایپرگلایسیمیای شدید که باعث اسموتیک دیوریسیس و دیهایدریشن شدید در نزد مریضا میگرده. همچنان انچک کیتوجنیسیس باعث کیتوسیس و های اناین گپ متابولیک اسیدوسیس در نزد مریضا میگرده. از نقطه نظر سببی در نزد مریضای دیابت کیتو اسیدوسیس انتانات و لک کامپلاین و یا نگرفتن مدیکیشن در نزد مریضا فوق العاده مهم می باشه. همچنان در این کارتون برای شما نشان میده در مریضای دیابت کیتو اسیدوسیس lack of انسولین معمولا سبب هایپرگلایسیمیای شدید که هایپرگلایسیمیا باعث هایپر اسمولاریتی در نزد مریضا و تغییرات حالت شعوری را بار میاره. همچنان هایپرگلایسیمیا باعث اسموتیک دیوریسیس و دیهایدریشن شدید که میتونه باعث رنال فیلر و شاک گرده. همچنان گلایکوزیوریا باعث ضایع یک مقدار زیاد الکترولایت از طریق گرده ها میگرده. البته اگر این مریضا به صورت آنی و مقدم تداوی نگردن میتونه باعث کاردیوواسکولار کلاپس هم گردد. همچنان باید به خاطر داشته باشین که لک انسولین و یا فقدان انسولین میتونه باعث لایپولیسیس، انکریز فری فاتی اسید، کیتونز، اسیدوسیس و این خودش هم اسیدیمیای شدید باعث کاردیوواسکولار کلاپس میگرده. بناهن لک و یا فقدان انسولین در نزد مریضا اگر به صورت مقدم تشخیص و تداوی نگرده باعث شاک و کاردیوواسکولار کلاپس به زودترین فرصت میگرده. در قسمت پاتوفیزیولوژی هایپر اسمولار هایپرگلایسیمیک استیت در اینجا هم انچکت گلوکونیوجنیسیس باعث هایپرگلایسیمیای شدید، اسموتیک دیوریسیس شدید و دیهایدریشن شدید در نزد مریضا میگرده. اما در هایپر اسمولار هایپرگلایسیمیک استیت برخلاف دیابت کیتو اسیدوسیس فقدان انسولین وجود نداشته بلکه انسولین کم می باشه. بناهن در نزد از این مریضا لایپولیسیس، کیتوجنیسیس و سیویر اسیدیمیا دیده نمیشه. در قسمت عامل سببی مریضای هایپر اسمولار هایپرگلایسیمیک استیت انتانات، حادثات سکته های قلبی و نگرفتن مدیکیشن باید همیشه به یاد شما باشه. باز هم به صورت خلاصه دیابتیک هایپرگلایسیمیک استیت میتونه که دیابت کیتو اسیدوسیس و یا هایپرگلایسیمیک هایپر اسمولار استیت و یا اوورلپ سندروم باشه. بیشتر مریضای دیابت کیتو اسیدوسیس معمولا در جوانا و تایپ 1 دیابتیس معمولا
هایپر اسمولریتی شدید در مریضای دیابت کیتو اسیدوسیس دیده نمیشه. والیوم دپلیشن و الکترولایت امبالانس می داشته باشه. اسیدوس شدید هم می داشته باشه. برخلاف در مریضای هایپر گلایسیمیک هایپر اسمولر استیت معمولا در اشخاص مسن، در مریضای نان انسولین دیپندنت دیابتیس ملیتوس بیشتر هایپر اسمولالیتی می داشته باشند. والیوم دپلیشن و الکترولایت امبالانس در اینجا هم دیده میشه. اسیدوس شدید در نزد مریضای هایپر اسمولر هایپر گلایسیمیک استیت دیده نمیشه. مریضای دیابت کیتو اسیدوسیس معمولا همراه با هاین گپ متابولیک اسیدوسیس نزد شما مراجعه میکنه. آناین گپ در حالت نرمال کمتر از 12 می باشه. فرمول آناین گپ سودیم ماینس کلورید پلاس بایکارب می باشه. البته هاین گپ متابولیک اسیدوسیس معمولا در مریضای کیتو اسیدوسیس، لاکتیک اسیدوسیس، یوریمیا و همچنان تسممات میتانول، ایتانول، اسپرین و پرالدیهاید هم دیده شده میتونه. همچنان باید به خاطر داشته باشین وقتی که مریضای دیابت کیتو اسیدوسیس و هایپر اسمولر استیت همراه با نامسلین تداوی میگرده، معمولا مریضا بعد از 24 ساعت اکثریتشان هایپر کلوریمیک متابولیک اسیدوس در نزدشان دیده میشه که البته قابل تشویش نمی باشه. معمولا ما در نزد از این مریضا نامسلین به هاف نامسلین تبدیل میکنیم. کیتون بادی در مریضای دیابت کیتو اسیدوسیس عبارت از اسیتو اسیتیت، بیتا هیدروکسی بیوتریت و همچنان اسیتون می باشه. باید گفت برای بهبود این پروگرام تعلیمی و عامل منفعه ما به نظریات، پیشنهادات و همکاری تمام مسلکان عزیز ضرورت داریم. لطفاً امرای محترم دکتر سب ناصر اوریا که مسئول و مرتب وبسایت، فیسبوک و یوتیوب دکتران برای افغانستان می باشه از طریق ایمیلشان nasserouria@hotmail.com تماس حاصل کنید. تا کیس های بعدی خداوند یار و مددگار شما. السلام علیکم.